و ما اختلف الذین کفروا. ایام سوگواری ابا عبدالله حسین علیه السلام و اهل بیت پیغمبر را خدمت ساحت مقدس مولانا صاحب الزمان ارواحنا فدا و همه سروران ارجمند حضار در مجلس عرض تسلیت است. از خداوند متعال می‌خواهیم که در این روزها و شب‌های با عظمت ما را مشمول رحمت خودش قرار بدهد و از فیوزات این ایام و لیالی بهره‌مند بسازد. با توجه به ضیقی وقت بدون مقدمه میرم روی اصل عرایضی که در نظر دارم خدمت سروران گرامی است. موضوع صحبتم امشب در رابطه با ضرورت و کارکرد دین است. بسیاری از اهل فکر، اهل اندیشه، دختران ما، روشنفکران ما، اهل ذوق و سلیقه این سوال را می کنند که آیا در دنیای مدرن امروز که تمام مایحتاج بشر توسط علم مرتفع می شود ضرورتی به چیز به نام دین هست یا نیست؟ یک مسئله. با توجه به این که دین یک سری محدودیت‌های را برای انسان به وجود می‌آورد، آیا می‌ارزد چنین محدودیت‌های را پذیرفت یا خیر؟ آیا ارزشش را دارد که شما از زمانی که به تکلیف می‌رسید تا زمانی که درود میگی و این دنیا را رحیل دنیا میکنی معتقد به دین و خود را ملزم بدانی که در یک چارچوب معین رفتار و اعتقاد و گفتار و کردار را تنظیم کنی؟ خب ما بررسی خواهیم کرد که کارکردهای دین چیست، نقش دین در زندگی بشر چیست. آیا نقش دین اونقدر مهم است که ما بتوانیم به آسانی این همه محدودیت‌ها را بپذیریم؟ در قدم نخست در مورد ضرورت دین باید صحبت شود. آیا اصلا دین ضروری است یا نیست؟ نه آقا، اصلا دین ضرورت نیست. علم، تکنولوژی، مدرنیته، پیشرفت‌های بشری که توسط عقلانیت مدرن بشر به بشر عرضه شده امروز میتواند همه این نیازمندی های کند. ما میگیم نه. چرا؟ چون انسانی که به ما و انسان هست دارای دو بعد هست، یک بعد مادی و یک بعد معنوی. ولی قبول است که پیشرفت‌های علمی تا حدودی توانسته است که نیازمندی‌های مادی انسان را برطرف کند، نیازمندی‌های جسمانی انسان را برطرف کند. اما اخلاق، مسائل معنوی و متافیزیکی، ارزش‌های معنوی سر جای خودش باقی است. این چیزایی که از ابتدا تا به حال دغدغه بشریت است. خب این بعد معنوی، نیازهای معنوی انسان را چگونه باید برطرف کرد؟ خب مسلم است که باید در کنار علم یک پدیده دیگری باید به عنوان مکمل قرار داشته باشد تا ما بتوانیم این نیاز را نیز برطرف کنیم. لذا می‌فرماید که ضرورت دین برای بشر یک امر فطری است. یعنی بشر از اون روزی که در دنیا متولد می‌شود ذاتاً و فطرتاً در خلقت او حس خداطلبی و خداگاهی سرمت می‌رسیدند
لذا نمی‌کنه خدمت رو برای مردم خدا وجود نداره. وقتی خدا بود فرمان خدا باشه مراقبت نکنید. لذا یک کاشکی اول نمی‌رسید از زیر ما فوت نمی‌شد. هر آنچه را باید می‌خواستیم با اون می‌رسید. امکانات تحصیل، دوم امکانات انکشاف و ارتقای موقعیت خانواده از نظر اجتماعی، از نظر اقتصادی، از نظر علم، پیشرفت امروزی که ما شما می‌بینید، تکنولوژی است، رفاه است، همه اینها در حیطه مادیات است، فراتر از آن ممکن نمی‌دن. لذا مسائل متافیزیکی، مسائل فراماده، مسائل ماوراءالطبیعه لاینحل باقی مانده است. اگر شما بگید فلسفه غرب چقدر پیشرفت کرده، فلسفه غرب امروز در حال محور مسائل شهودی و تجربی میچرخد، نه مسائل متافیزیکی. لذا بحث مبدأ شناسی، یعنی ما از کجا آمدیم، انسان شناسی ما کی هستیم، معاد شناسی و آخرت شناسی مقصد ما کجاست، اینا همچنان سوالات هست که به پاسخ مانده، چون عقلانیت مدرن بشر امروز توانایی پاسخ دادن به این سوالات و شبهات و معضلات نداره. فقط تنها چیزی که هست باید یک چیز دیگر به نام دین بیاید اینا را برای بشر تفسیر کنند. لذا امام علی علیه السلام می‌فرماید پیامبران برای آشکارسازی گنجینه‌های پنهان عقل مبعوث شدند. یعنی چی؟ یعنی این عقل بشر یک گنجینه‌های پشتش داره که هنوز به او دست پیدا نکرده. پیغمبر باید بیاد، انبیا باید بیاد، وحی باید بیاد، اینا رو تفسیر کنه برای بشر. سوم، مدیریت اختلافات اجتماعی ضرورت دین ایجاب می‌کند. بشر از روزی که به عنوان یک شخصیت در کنار همدیگر جامعه رو تشکیل دادن، تمدن رو تشکیل دادن، درگیر نزاع و اختلاف بودن. این اختلافات با علم مدرن امروز تا هنوز حل نشده که هیچی، هر روز بر معماهای آن افزوده شده. اینا چیز قابل انکار نیست، ما هر روز شاهدیم، می‌بینیم که در دنیا چقدر ظلم، بی‌عدالتی، تجاوز، خوی حیوانیت انسانی گواه کرده. لذا این اختلافات نیاز به مدیریت دارد و اون مدیریت را علم نتونسته. قوانینی که نتیجه عقل مدرن بشر است هنوز نتوانسته این اختلافات را حل بکنه. چرا؟ چون این قوانین در ساخت خود بشر، بشری که خودش یک طرف قضیه زینت است نمیتواند قاضی باشد، نمیتواند فیصله‌گر باشد، نمیتواند ارائه کننده راه حل باشد. این بشر. لذا باید دین بیاید این اختلافات را حل کند، وحی باید بیاید این مسائل را حل کند. علامه طباطبایی مفسر بزرگ قرآن، فیلسوف اسلامی می‌فرماید که نظام تکوین اقتضا می‌کند اختلافات ذاتی انسان با قانون الهی هست. بحث دوم موضوع کارکرد دینه. ضرورت دین تا اینجا روشن شد. بریم روی کارکرد دین چی فایده داره جمعی عزیز؟ دین چی فایده داره؟ چرا باید ما نماز بخوانیم؟ چرا باید روزه بگیریم؟ چرا خود را اینقدر مقید به قوانین سخت دست و پا بکنیم؟ چرا؟ مگر نفعش چقدر است؟ من یک مثال ساده عرض میکنم. وقتی انسان مریض میشه به دکتر مراجعه میکنه، دکتر را امین خودش قرار میده، مشاور خودش در مسئله سلامتی خودش قرار میده، اعتماد میکنه،
هر چقدر دوای تلخی که به او تجویز بکند با جان دل میسپارد و نوش جان میکند که تا شفایاب شود. شما به خدا به اندازه یک دکتر اعتماد ندارید؟ آیا خدا به اندازه یک پزشک نسبت به شما دلسوز نیست؟ حتما نیست. بنابراین وقتی خدا میگه این دین است، این باید هاست، این نباید هاست، این ارزش هاست، این کرامت انسانی است، این اخلاق است، این حقوق همدیگر است، این احترام به همدیگر است، همه اینها اون دواهایی است که دکتر بزرگ برای ما تجویز می‌کند. بنابراین خوردنش اگر چند سخت و تلخ اما در نهایت لذت بخش است. اولین کارکرد دین معنا بخشی در زندگی است. عزیزان، جوانای عزیز، چه امروز می‌بینید که بشر به انبوهی از ثروت است در سراسر دنیا، در کشورهای توسعه یافته. قله‌های علم و پیشرفت را شکفتند، اما وقتی به خلوت خودش مراجعه می‌کند از پوچی رنج می‌برد. میگه آخرش که چی؟ پول دارم، همه چیز دارم، علم دارم، قدرت دارم، سلطه دارم، سلطنت دارم، همه چیز دارم، آخرش میمیرم. بعدش که چی؟ اینجاست که میره به سمت پوچگرایی. اما یک چیز دیگر به نام دین باید بیاید برای اون سوال، برای اون باید راه حل ارائه بکنه که نه آقا، اینجا تمام نشده، تازه اینجا آغاز ماجراست. آماده بکنه برای یک سرای دیگر، معاد. لذا کسی که بشناسه که مرجع و منبع بشریت و همه مخلوقات اوست و خود را نیز بشناسد به عنوان یک انسان کمالگرا، منفعت طلب و در عین حال میخواهد در چارچوب معین و دستورات خدا عمل بکند و در نهایت در روز قیامت باید پاسخگوی اعمال خودش باشد. چنین انسانی نمیتواند پوچگرا باشد. میگه نیچه فیلسوف معاصر است، پدر ناخدایان، ناخدا باوران پدرش نیچه است. نیچه جمله معروفی دارد، میگه خدا مرده، خدا اصلا وجود نداره، اگر وجود داشت هم مرده، کارش ختم شده. همین آدم در آخر عمرش تمام کرسی تدریس و تحقیق و پژوهش و دانشگاه رها میکنه، میره در روستای پدری خودش عزلت نشین میشه. چرا؟ چون که پوچگرا شده، چون که به نتیجه نرسیده. همین خدا ناباور آخرش به یک کوهی از معضلات برخورده و پوچگرا شده، نتونسته به سؤالهای بنیادین بشری پاسخگویی کننده پیدا بکنه. خدا را میگه مرده و خودش جواب بدیل هم ندارد. نهایتاً چنین انسانی پوچگرا میشه و آخرش هم با پوچگرایی مرد، با ذلت مرد. صلوات عنایت فرمایید. سومین کارکرد دین آرامش روانی، آرامش درونی، کاهش رنج، کاهش اضطراب. آدمی که اعتقاد داشته باشه به خداوند یکتا، به دستورات او، هیچ وقت صبرش تمام نمیشه. همیشه یک آرامش، یک سکنه، یک اطمینان قلبی در او وجود دارد. الذین تطمئن قلوبهم بذکر الله، الا بذکر الله تطمئن القلوب. آگاه بشید که یاد خدا به شما آرامش میده. بهترین ذکر خدا چیه؟ نمازه. بعضی از روشنفکران ما ایراد گرفتن،
گفتن آقا ما نمیخوایم نماز بخوانیم، نماز قدیمی شدن، ما خدا رو قبول داریم اما این نماز رو قبول نداریم، یکم سخته، اجازه بدید من برای خودم خدا رو شکر کنم. گفتن چطوری شکر میکنی؟ میگه هر وقت که رفتم در بستر خواب سر رو روی بالش گذاشتن یک از ته دل میگم خدایا شکر. آیا این جای نماز میگیره؟ نه عزیز من. او آرامش درونی که شما در نماز داری در یک کلمه سپاسگزاری نمیتونی پیدا کنی. به خاطر همین است که خداوند فرموده الصلاة عمود الدین، نماز ستون دینه. اگر این ستون خراب شود دین دیگه وجود ندارد. یا به عبارت دیگر بیمه دین نماز. چرا مگر یک دلیلش گفتم، دلیل دیگه این است که این الصلاة تنها عن الفحشاء و المنکر، نماز جمعای عزیز، نماز انسان را از فحشا و منکرات جرم و جنایت باز می‌دارد. دستور خداست، دروغ نمیگه خدا. الله یعصم بالله. خب یکی میپرسه این همه کشورهای اسلامی داریم، این همه 1 میلیارد خورده مسلمان داریم، همه نماز میخونن، چرا اینقدر بدبخت و مجرمن؟ چرا؟ این سوال خیلی مهمه. چرا اینطوریه وضع ما؟ خب اینا نماز میخونن. میدونی مشکل در کجاست؟ مشکل در نماز نیست، مشکل در خود ماست. نماز درسته، یه وقت آدم نماز میخونه صرفا که ادای تکلیف کنه، از جهنم میترسه، عبادت التجار به فرموده امیرالمؤمنین، از جهنم میترسه چون که فردا خدا او را عقاب و عذاب نکند نماز میخونه. بعد از اینکه از نماز بیرون شد خب هر کار دلش خواست میکنه. این نماز ناقصیه، شاید تو را از عذاب جهنم نجات میده، اما اون فیوضات معنوی که یکی از اونها آرامش درونی هست نصیب شما نمیشه. دین انسان را از رنج و عذاب را برای انسان کمتر میکنه. ویلیام جیمز یکی از دانشمندان معروف در بیاد، ایشان میگه که قدرتی که برای تحمل مصائب به انسان میدهد هرگز از عهده اخلاق بر نمیآید. این دینه، یعنی اخلاق به تنهایی نمیتونن. چرا؟ چون اخلاق یک بخشه. دین چیه جوانا؟ من تعریف نکردم. دین در لغت به معنای طاعت و جزاست. در اصطلاح 3 عنصر داره، 3 تا عنصر. خب دقت کنید. یکیش اعتقاد است، اعتقاد و اصول دین. یعنی چی؟ مبدأ شناس باشی، یعنی خدا رو باید بشناسی، خدای یکتا. انسان نبوت و معاد، این 3 تا اصل دینه. همه ادیان ابراهیمی بلا استثناء این 3 تا را به عنوان 3 تا اصل دینی خودشون قبول دارن. مسیحیت، یهودی و غیره تمامشون قبول و اتفاق نظر دارن. اختلاف در فروعات است نه در اصول. چرا؟ چون رسالت و پیام همه ادیان ابراهیمی رستگاری بشر دیگه. لذا باز او در اصول با هم اختلاف نداره. سومین کارکرد دین تکامل اخلاقه. یعنی چی؟ پیغمبر فرمود انما بعثت لاتمم. اصلا هدف بعثت من پیغمبر تمام کردن مکارم اخلاق است. پیغمبر کیه؟ خداوند در قرآن تعریف میکنه این پیغمبر رو بر ما و ما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. تو پیغمبر کسی هستی که رحمت برای عالمینی، برای انسان و برای همه موجودات عالم رحمت است.
لذا الگوی حسن ما پیغمبره، رسالت پیغمبر اتمام مکارم اخلاقی، خوبی ها. مکارم اخلاق چیه؟ صداقت است، عدالت است، احسان است، کرامت است، بردوباری است، صبر است، شجاعت است. همه اینها مکارم اخلاق است. اما جوانهای عزیز، از بین اینها یکی از همه مهمتره، هر کس دیگه جایزه داره. من مطمئنم الان در ذهن شما نیست. او چیست؟ خداوند می‌فرماید لا تعبدون الا الله و بالوالدین احسان. بعد از عبادت و پرستش من وظیفه تو هیچ چیز نیست مگر احسان به والدین و پدر و مادر. چرا؟ وسیله وجود شما همین والدین شماست. شما سر سفره همین والدین رشد و نمو کردید. بعد خوشکارم میگه ولا تقل لهما اف. حق نداری به والدین یک کلمه حتی اف بگی. اف. این فرمودی خداست. عزیزانی که تا به حال پدر و مادرتون انجام، این دستور خدایه، این دستور دین است، دستور من نیست. و به عنوان خاتمه صحبت‌هایم دو نوع کارکرد داره. یکی کارکردی انفرادی و فردی و درونی که من عرض کردم، یکی کارکرد اجتماعی است. دو موردش عرض میکنم به خاطر که وقت محدوده. من خیلی هم عذرخواهی میکنم از اساتید معظم که وقتشون رو گرفتم. یکیش وحدت و انسجام بشر است. دین میآید برای ما وسیله وحدت میشه. واعتصموا بحبل الله جمیعا ولا تفرقوا. به ریسمان خداوند چنگ بزنید تا متفرق و پراکنده نشوید. یعنی چی؟ یعنی امام حسین باید بیاید، قیامی باید بکند، عاشورایی باید وجود داشته باشد که تا روز قیامت این اثر جاودان وسیله شود که شما در حسینیه ها در مراکز دینی به خاطر ابی عبدالله جمع شوید، اتحاد و انسجام خود را اعلام بکنید و از این مکتب انسانی و والای حسینی درس زندگی بیاموزید. امام حسین فرمود انما خرجت لطلب الاصلاح فی امتی جدید. خیلی سوال میکنن، میگن جنگ امام حسین با یزید، جنگ پسر عمو. خیلی ها میگن این شبه رو من بارها به کرات از جمع باشیم. این جنگ قومی سر قدرت بود. اولا که امام حسین خودش صراحت میگه وقتی از مدینه میاد به سمت مکه و نهایتا به کربلا، میفرماید خروج من صرفاً به خاطر اصلاح امت جدن بود. چرا؟ چون زماندار اون زمان یزید بود، یزیدی که علنا اصول اسلام و فروع اسلام را انکار و زیر پا میکرد. و ثانیاً اگر امام حسین انگیزه قدرت طلبی می‌داشت، خب میرفت با یزید صلح می‌کرد. یزید خیلی راحت امام حسین را به عنوان معاون خودش، به عنوان یک آدمی با نفوذ در همون سلطنت بارگاه خودش می‌پذیرفت. چرا این کارو نکرد؟ چون دنیا طلب بود. چون طرف مقابل امام حسین کسانی بودند که امام حسین در روز عاشورا فرمود ملئت بطونکم من الحرام، شکم‌های شما از حرام پر شده. که در مقابل یعنی چی؟ یعنی شما آمدین برای متاع دنیا با من می‌جنگید. خب میشناسید من حسین را که من کی هستم و برای چی دارم قیام میکنم. اما بازم یک در مقابل نیست. امام حسین که این آدما نیست. امام حسین جنسش فرق میکنه. امام حسین همون طوری که جد بزرگوارش، پدر بزرگوارش رسالت الهی برای هدایت بشر داشت،
موظف بود که بشر رو از خواب بیدار بکنه. اگر حسین اون روز قیام نمی‌کرد این وحدت و انسجام دیگر وجود نداشت. یک تحقیق در استرالیا انجام شده میگه که از 100,000 نفر در استرالیا وقتی دنبال دوست رفتن، دوست پیدا بکنن برای خودشان، 24% دوستان نزدیکشان از درون کلیسا بودن. کلیسا یک نهاد دینیه، محل تجمع، محل جمع شده مردم آمدن، همه برای مسائل دینی آمدن، دوست انتخاب کردن، از اول تا آخر اون با ما دوست بودن. یعنی دین باعث شده که یه وحدت و انسجام داره. اگر کلیسا نبود شاید دوستای نزدیک هم خبری از اونا. کانت میگه، کانت جامعه شناسه، میگه دین نه تنها کوشش برای تبیین شناخت واقعیت است، بلکه اصل وحدت بخش جامعه است. اینا را ما نمیگن، جامعه شناسی معروف به نام کانت. دورکیم یکی از اون جامعه شناساست، میگه مناسک دین برای کارکرد زندگی بشر، برای کارکرد زندگی اخلاقی ما همان اندازه ضروری اند که خوراک برای نگهداشتن جسمانی ما ضروری. اگر ما غذا نخوریم، آب نمیشیم، زنده نمی‌کنیم. میگه بدون دین هم نمیشه زندگی کرد. روح و روان ما دیگه زنده نمی‌کنه. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.